گفتم یکم فضا هیپ هاپی و موسیقیایی شد، یه گردنبندم بندازم، بذار فقط سراتش بندازم که یه خورده تو جو بیشتر قرار بگیریم. یوی آره البته قرار جوگیر نشیم و قرار درست یاد بگیریم. اینو همیشه یادتون باشه بچه‌ها که همیشه با اون کسایی که یه چیزی رو زودتر از شما یاد گرفتن سعی کنید احترام بذارید و ازشون چیز یاد بگیرید، تا اینکه بخواید حالا تخریبشون کنید و بگید فلانی چیزی بلد نیست و فلان. همیشه سعی کنید رقیباتون رو دنبال کنید و ازشون چیز یاد بگیرید. 3 تا صدای اصلی رو بهتون یاد دادیم، 3 تا از مهمترین صداها رو که میتونید باهاش کلی ریتم بزنید. تمرین کردید، یاد گرفتید. اگه هم حس میکنید که توش ضعیف هستید، حتما میتونید ارتباط هم داشته باشید با ما و اینکه تمرین کنید دیگه. حتما به اندازه کافی تمرین نکردید. خیلی‌ها به من پیام میدن یا از من میپرسن که ما 3 ماه داریم فلان صدا رو تمرین میکنیم ولی نمیتونیم صداشو در بیاریم، چیکار باید بکنیم؟ نمیشه هر کاری میکنم. میگم نه نمیشه، نه فعلا نشده. 3 ماه تمرین کردی، 3 ماه دیگه تمرین کن تا بالاخره بشه. تنها نکتهش اینه همه ما میتونیم بیت باکس رو یاد بگیریم ولی همه از نظر من نمیتونن یاد بگیرن. اون کسایی که علاقه دارن به این هنر، ارزشش رو میفهمن و دوستش دارن، میتونن توی بیت باکس موفق بشن. پس انقدر تمرین کنید تا بشه. حالا توی این جلسه میخوایم یه صدای دیگه یاد بگیریم. اونم یه صدای ساده است، یعنی فعلا به سختش نرسیدیم. سخت که نداره، منظور از سخت اینه که یه خورده لازمه بیشتر واسش وقت بذارید. میگم یه سری صداها رو شاید 5-6 ماه باید واسش وقت بذارید. سخته. اسم این صدا که البته من اسمش رو اینجوری یاد گرفتم و خیلی اینجوری شنیدم که راجبش صحبت میکنن، اسمش هام نویزه که از خانواده بیس هاست، یعنی شبیه بیسا میمونه. چجوریه؟ خیلی ساده. یک سری از صداهایی که ما توی بیت باکس قرار استفاده بکنیم و بیسی هستن از این قسمت بینی که اصطلاحاً بهشون میگن خیشومی، خیشومی، خیشومی در واجیابی و کلمه شناسی به وجود میان. صداییه که شما با صدای بینیتون اون رو خارج میکنید. خیلی ساده است نه؟ فرض کنید دارید صحبت میکنید، یه صدایی رو خودتون در بیارید، دهنتون که ببندید و کم کم ببریدش توی بینیتون، محل خروج اون صدا رو. یه بار دیگه دیدین میخواین بینیتون رو بگیرید. البته این کاری خود زشته در ملایم هم انجام بدید. اگه انگشتم اگه بذارم روی یکی از سوراخ‌ها و این صدا رو بخوام خارج بکنم، اگه فشار زیاد میشه که ممکنه زیاد صحنه جذابی رو نبینید، ولی همینه به همین سادگی. حالا میتونید اینو نازک‌تر کنید. این که بیس بود. خب حالا اگه بخواید یه صدایی رو همینطوری در بیارید چیکار میکنید؟ دیگه از این ساده‌تر نداریم. بخواید ببریش تو بینی بیس دارتر میشه. بینیم دارم استفاده میکنم. مایکل جکسون رو که میشناسید، یکی از معروف ترین آهنگاش بیلی جین هست. خیلی ساده است. اول این آهنگ رو، اون ریتم اولش رو ما میتونیم با 3 تا صدایی که یاد گرفتیم و صدایی که امروز به شما یاد دادیم، یعنی هام نویز، بزنید. به همین سادگی. یه بار دیگه آهنگشو گوش بدین. بیلی جین از مایکل جکسون. یک صدای خیلی خوبه، شما میتونید خیلی جا ازش استفاده بکنید.
جلوتر که میریم صداهای بیشتری رو که یاد میگیریم اونجا بهتون میگیم که کجاها میتونید از این صدا استفاده بکنید. با انواع و اقسام اسنیرها میتونه شما رو کمک کنه. چرا؟ چون از صدای شما استفاده میکنه به جای اندامهای صوتی شما. برای همین میتونید با خیلی چیزا ترکیبش کنید. راجع به این صدا توضیح میدیم، زیاد نگران نباشید، قراره همه رو یاد بگیریم با هم دیگه قدم به قدم. ساده داریم توضیح میدیم یا نه؟ مثل آب خوردنه. کجا اینقدر ساده بیت باکس رو میتونی یاد بگیری و بهت یاد میدن؟ ساده داریم همه چی رو به توضیح میدیم. خیلی خوب گوش بدی و تمرین کنی و کارهایی که میگیم توجه بکنی، سریع میتونی همه رو یاد بگیری. هیچ مشکلی نداری. میشه یه بیت باکسر خفن توی فامیلتون یا توی محلتون یا توی دانشگاهتون. بستگی داره کجا بخوای هنر خودتون نشون بدی و هدف چیه. یادت باشه با توضیحات من تو این رو به صورت تئوری یاد میگیری. باید تمرین کنی تا عملی بتونی این رو یاد بگیری. نکته‌ای که هستش اینه که ممکنه تو از یک جای دیگه به این صدا برسی. یعنی چی؟ یعنی اینکه مثلا من میگم که با اینجوری تمرینش کن، تو بگی که نه من اینجوری بهش میرسم. نکته اینه که به این صدا برسی و انقدر تمرین کنی که برسی. ببین چقدر میگم این موضوع رو، چون واقعا مهم. آخر رازش اینه. امروز میخوایم یه صدای سمی بهتون یاد بدیم دوستان. وی در خانواده از خانواده اسنیرها چشم به جهان گشود و الان در خدمت شماست تا شما بتونید در بیت باکس از اون استفاده بکنید. یک اسنیر فوق العاده قوی که میتونه شما رو در ترپ و حتی پاپ و حتی دابستپ و خیلی چیزای دیگه راهنمایی کنه و کمکتون کنه و راهنمایی که نه، یعنی در واقع به کمک شما بیاد و باعث بشه که شما ازش استفاده بکنید. BMG Snare. سخته؟ اصلا سخت نیست، چون در 3-4 تا مرحله بهتون یاد میدم چی کارش کنید. مثل آب خوردن میمونه واسهتون. چجوری باید BMG Snare بزنید؟ یک روش ساده هست. اولا بگم یک سری از دوستان بیت باکسر و برادرهای بیت باکسری که هستند از قسمت بالایی لبشون استفاده میکنن برای اینکه بتونن این صدا رو تولید کنن و یک سری از برادران از قسمت پایینی لب خودشون استفاده میکنن تا این صدا رو تولید کنن. چجوری به کارشون میاد؟ شما باید یا بالای لبتون رو از هوا پر کنید یا قسمت پایین لبتون رو، یعنی لب پایینیتون رو. برای من راحت‌تر بود که از قسمت پایینی لبم استفاده کنم، اما نیپام یکی از معروفترین بیت باکسراست که قطعاً ویدیوی You Can Roll Like This رو دیدید، از لب بالاییش استفاده میکنه واسه BMG Snare. من اینو دیدم و بررسیش کردم. حالا شما چجوری میتونید این صدا رو خارج کنید؟ حالا بالایی رو پر کردی یا پایینی رو. سعی کنید قسمتی رو که پر کردین هواشو از قسمت وسط لباتون و از بین لباتون خارج کنید. هر چقدر این خارج کردن هوا از قسمت وسط‌تری از دهن شما اتفاق بیفته، صدای ترتمیزتر و نزدیکتری به BMG Snare واقعی خواهید داشت. تمرینش چجوریه؟ هوا رو پر میکنید و سعی میکنید هوا رو از بین لباتون خارج کنید. نکته دیگه این که هر چقدر این سوراخ و اون حفره‌ای که بین دوتا لباتون به وجود میاد تنگتر و کوچیکتر باشه، صدا تمیزتر و اون چیزی که ما میخوایم بیشتر در میاد. یه خورده شبیه شیشکی میشه میدونم، ولی دقیقا روشش همینه. یه خورده صدای بچه فیل و فیلم میده. حالا باید سعی کنید این خارج شدن هوا رو خیلی سریع و شلاقی انجام بدید. یعنی نه، هر چقدر این صدایی که دارید در میارید سریعتر و شلاقی‌تر و محکمتر باشه، صدای زیباتری به وجود خواهد اومد. اوایلش که تمرین میکنید چه اتفاقی میفته؟ هوا از این قسمت ها خارج میشه، این اتفاق واسهتون میفته. تصمیم گرفتم یه سری از اتفاقاتی که موقع تمرین واسهتون میفتن بهتون بگم که بفهمید در مسیر درست هستید و دارید درست تمرین میکنید و نگران نباشید.
همین سادگی. چجوری میتونید توی یک ریتم ازش استفاده بکنید؟ با کیک و اسنری که بهتون گفتیم خیلی راحت میتونید شروع کنید به تمرین کردنش. مایکل جکسون رو که بهتون گفتیم، بیلی جینه که بتونید باش تمرین کنید. اسنیرش رو عوض کنیم با BMG اسنیر میشه به همین سادگی. BMG اسنیر. ساده ترین روشی که بهتون گفتم اینه، لب بالا یا پایین رو اول انتخاب میکنید. نمبر 1 هوا رو سعی میکنید توی بالا یا پایین پر بکنید. 3 نمبر 3 سعی کنید که این هوا رو به مساوات از اون روزنه‌ای که بین لباتون و دقیقاً وسط لباتون به وجود آوردید خارج کنید. شاید اولش از طرفین خارج شه، همچین صداهایی بیاد. نمبر 4 صدا که خارج شد و این هوا خارج شد شلاقیش میکنید و یهویی. با همین سادگی BMG اسنیر رو یاد گرفتیم. حالا باش تمرین میکنید و کلی باهاش کار داریم.